گرامیداشت یادی قربانیان کشتار دست جمعی در بوچه اوکراین. 2 سال پیش نیروهای روسیه به این شهر کنار کیف حمله کردند. در مدت تصرف یک ماه بیشتر از 600 ساکن شهر را کشتند. راهب اوکراینی اندری هالووین شاهدی قتل مردمی بیگناه بود. میخواهی آن را فراموش کنی ولی غیر اختیار برمیگردد. در این لوحه یادگاری نامی بیش از 500 قربانی هست و شمول کودکان. خردترینشان پسر تولد سال 2020 است. راهب اوکراینی کمک کرده است تا جسدها را در حولی کلیسا گور کنند. ما کوشیدیم آنها را دفن کنیم که در کوچه نمانند و حیوانها یا سگها جسدهایشان را نیازارند. با گذشت 2 سال هنوز هویت 60 جسد را معلوم نکردند. مقامات سعی دارند تصویر کامل جنایت‌های آن سال را به دست بیارند. میگویند دلیل‌های واضح هم دارند که مردم آسایشته نه از تیرهای تصادفی بلکه برقصدانه کشته شدند. ما حالا به نوع مثل پلیس کار میکنیم که مثلا چگونه یک کس کشته شد. کوچه یبلانسک 242 ما معلوم کردیم ماشین را با نارنجک ضد تانکی زدند و 4 نفر کشته شدند. مفتشان دلیل‌های شکنجه را هم یافتند. برداشتن این همه سخت است، بخصوص وقتی داستانهای آنها را میشنوید. تصور میکنید و سپس به خوابتان میآید. ناتالیا را سربازان روس اسیر گرفته بودند ولی به او میسر شد که بگریزد. خاطرات آن روزها عذابش میدهند. مثل آن است که هنوز خواب میبینم و بیدار شدن نمیتوانم. این دیگر زندگی من نیست. من قبلا خواب میدیدم و زندگی میکردم. حالا این گونه نیست، دیگر است. میخواهم خوشحال باشم ولی سخت است. ناتالیا به اینجا میآید تا یادی عمکش را گرامی دارد. جسد عمکش را در کنار جسدی رفیقش الک در کوچه یبلانسک پیدا کردند. تیر سنایپر به پای ویتالی خورده است. بعداً از پشتش زده است. الک را همچنین در شکم و رانش زدند. بعد رفتن نیروهای روسیه از بوچه در روز 31 مارس سال 2022 عکس‌های جسدهای پریشان در همه جا پهن شد. رهبران روسیه گفتند که این عکس‌ها صحنه‌سازی شدند. اوکراین از دادگاه بین المللی جرم و جنایت خواسته است آنچه را که در بوچه گذشت جنایت جنگی اعلام کند. برای ساکنان بوچه اشغالگری تمام شد اما جنگ از در خانه‌شان دور نرفته است. این یک چیز است که مردم دیگر در خیابان‌های یک شهر نمی‌میرند ولی سربازان اوکراینی هنوز هم می‌میرند. آنها نیز ساکنان شهر ما هستند.